من بخشنده و مهربان خلیج میشه فارسمون در حال ماهیگیری با تومه زنده. خدای سپاسگزارم بابت نعمتهای بیکرانت. بریم ببینیم چی گرفتیم. از بغل داره میاد. 3 کله است. 3 تا کله داره. ماشاءالله تبارک الله. خدای سپاسگزارم بابت نعمتهای بیکرانت. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. خدایا سپاسگزارم بابت نعمتهای بیکرانت. دمت گرم مجد. ماشاءالله 3 کله.